امروز اومدیم پشت یه کارگاهی که توش کلی معجزات انجام شده. یه دونه 206 تیونینگ شده، یه دونه آردی کیت بدن زده شده و یه دونه تسلا توش ساخته شده و کلی چیزای خفن دیگه. و صاحب این کارگاه کسی نیست جز بله بنیامین. چیه رو سرت گذاشتی؟ این افتاد از رو آسمون. فدات شم. فداتم. بچه‌ها بنیامین رو بعد از 1 سال و نیمه دارم میبینم. باز خوب همدیگه رو دیدیم. ما همدیگه رو یک بار دیدیم توی به دبی. داشتنی بغلم عزیزم. آقا این کلاه شیریکیه دیگه. آره اینا نس بده منم یه دور باهاش بزنم. شما که اینجا تشریف آوردی؟ شما کجا اینجا؟ چند دقیقه پیش یاد میاد چای خوردیم بعد گفتیم بریم برای ویدیو. والا ما اولین بار شما اینجا. آره ما اولین باره. ما اولین بار نه ولی خودش اولین بار اومدم اینجا. به به چه خبره اینجا؟ بنیامین از کجا شروع کنم نمیدونم. ببین اصولا جایی که ما هستیم درست نیست. خب فیلمبردار باید اینور باشه چون کل نما اینوریه. اوه راست میگه. مثلا بک‌گراندمون این چیزا رو داریم. دوباره اونور قفسه ها رو داریم. ببینم از کجا شروع کنیم؟ از راست یه دور بزنیم بریم چپ اونور یا از چپ بریم راست. چی دوست داری؟ همه رو از هر جا که دوست میخوام ببینم تو این کارگاه چیکار می‌کنی. به نظرم برای آخر ویدیو بذاریم تسلا و آردی. اول بقیه ماشینا رو ببین چیزایی که داریم ببین. تسلا و آردی بذاریم برای آخر. بیا از این ور شروع کنیم. ببینم اینجا چه خبره؟ اینجا یک عالمه پلاستیک داریم، ظروف پلاستیکی یک بار مصرفه. ببینم این میز اینا میاد چی میافتم؟ این میز دستسازه ها. اینجا هر چی می‌بینی دستسازه. آره داشتم به همین فکر می‌کردم. اینام دستسازه همش. نه نه اینا دست. نه ولی یاد بار میافتم. دیدید مثلا پشت بار میشینی اینجا نوشیدنی سفارش میدی. آره خیلی فضای دنجی. قهوه و اینا. آره ولی خیلی فضای دنجی. اینجا چیکار می‌کنی؟ می‌کنی؟ اینا دیگه. تو سمت کی؟ بابا داش علی. ما قدم کوتاه روم نمیشه بیا. بیاین بر دالتون بشیم. قدم کوتاه من وای میسم پیش هر یوتیوبری قدم همه کوتاه‌تره. چرا؟ تو کوچیک ما بزرگ مایی ببخشید. قد چقدره؟ به اونجا وسایل برقیمون رو داریم. اونجا روان کننده ها رو داریم که از وازلین گرفته تا ایرانول. روان کننده وازلین اینجا چیکار می‌دونم؟ برای چیزه. کارگرایی که کار نمی‌کردن. آره اینا هم دیگه اسپری و این چیزان دیگه. باتری موتور داریم، چراغای قبلی 206 هم. ولی اینا کردی مثلا دیزاین اینجا درسته؟ این چراغایی بود که قبلا استفاده می‌کردم، چراغ عقبش یه دونه بالا عقب اونجا هست، لوگوی بنیامین اون بالاه. یه عالم خیلی خفنه. خیلی خفنه. اینجام که ایمنی رو همیشه اینجا ما تو کشورمون اگه از اینا نداشته باشیم بهداشت میاد جریمه میکنه. کپسول آتش نشانی و اینا. آره خیلی هم نیاز میشه واقعا. ببین از این به عنوان میز کار ولی استفاده می‌کنی درسته؟ می‌کردم. خیلی قشنگ ساختیش. جدی میگم. هر چیزی که بچه‌ها بنیامین میسازه اصلا یه سلیقه خاصی داره. مثلا این الان از این به عنوان چی استفاده می‌کردی؟ چه سوال به جایی پرسیدی. یه زمان که رنگکاری می‌کردیم این توپولاش مال ایناست. بچه‌ها توپول هم زده. بنیامین تو چه حوصله‌ای داری؟ خیلی رفته قشنگ اندازه گرفته اینو بزن اونو بزن. آره اینا رو قطرشون گرفتم. بنیامین این چیه؟ موتور داشلیه. اینقدر میاد. آره این یه موتور قرمزه. این کویره؟ کویره من از اینا ندیدم تا الان. کیموس 50 سی سیه. اینو کویر زده. نو خریدم اینو حاجی. اینا چنده الان؟ اینا فکر کنم 130 تومن شده. 130 تومن. من 80 تومن 87 تومن خریدم. بچا ولی خیلی باحاله. بهش نمیاد 50 باشه. آقا با این چیکار می‌کنی خداییش؟ تکچرخ میزنم. تو پیست تو پای میرم. واقعا چیکار می‌کنی؟ موتور من نیست. اوکی. خیلی ولی باحال. نه 50 سی سی 49 سی سی الان بعد تو رو ببره. یه سی سی موتور. یه سی سی موتور. بخاطر همین تکون نمیخوری. آره دیگه. بنیامین وسیله بعدی یه دونه چیپا بهش میگی درسته؟ خیلی شاید ساده از کنارش رد بشی ولی این نمونه اون موقع که من ساختمش تازه میخوام ببینمش. 10 سال پیش تا الان هنوز نمونهش نیومده ها. خیلی باحاله. من اینو تو ویدیوات دیده بودم، فکر کنم یک بارم دیدم. ولی از نزدیک دارم میبینمش خیلی باحاله. چه جوری ساخته؟ شاید طول کشید. این 3 سال طول کشید. البته همه رو خودت زدی. این حتی شاسی پلتفرم و اندازه‌های تعلیق و آکریلیک فرمانش هم خودم دارم. ببین چقدر رو جزئیات دقت کردی. من فکر کردم این الان مثلا اوریجینال خریدی. جدی میگم. رو جزئیات خیلی دقت کردی. جزئیات جلو پنجره رو بهش بگو اش کنه. این چیزه جلو پنجره نگاه کن. سقف مسجد اصفهان طرحش. بعد اینا دستسازه با این کیفیت دستساز. آره. جلوش خیلی خفنه مثل بوگاتیه. این قسمت باریشه البته یه ورق اینجا میاد موتورش و گیربکسش و تشکیلاتش همه میپوشونه. بعد اون 40 لیتر هم محفظه بار داره قد یه ساک مثلا کوچولو. ببین جزئیاتش خیلی باحاله. مثلا این گوشه‌هاش اینجاشم خودمون کشیدیم اصلا همین که نگاه کن مثلا یه جک اینجا زدی این راحت میاد بالا. بعد فاصله که میاد بالا اوکیه.
چیپا. اینا رو همه رو خودت زدی یا دادی برات؟ همش دستازه. ببین از این زیر میتونی ببین. باورم نمیشه. اینا سیستم تعلیق خوبی هم داره. ببین زیرش رو نگاه کن. زیرش هم ورقه. نگاه کن این ورقایی که ساخته. بعد ببین رنگم زدی، از داخلم رنگ زدی. آره او حرفه‌ای رنگ کردی. یه کارو بچا نصف تموم نمیذاره این بشر. بعد ببین خیلی بعد اینجا دستگیره بعد از این ور ویلچر وارد میشه. ویلچر میاد داخل، چفت میشه. چفت میشه به خود اینجا که مثلا گاز میدی نیاد عقب ترمزی خیلی بالا. آره. مثلا این ویلچر این چفت رو نداره. این دو تا سطحی هم که اینجاست برای نفر دوم و سومه. تک نفره نیست. این میشینه اینجا، این دو تایی دیدی؟ آره. اینم برای دستگیر. لبه تراکتور میمونه. این دستگیرهایی که هست برای جایی که مثلا گیر میکنه نمیتونه این دره باز آره بشه. خب اینو توی بلندش کن اینجوری تکونش بده. چه خفن. آقا اول از همه دمت گرم که یه ذره به فکر معلولین بودی. جدی میگم، چون واقعا تو این کشور همشون یه ذره سخته براشون زندگی. نشد که تولید کنیم، شرایط نیست. اگه شرایطش بود هیچ وقت یوتیوبر نمیشدم. من خیلی وسیله داشتم برای تولید. نشد دیگه یوتیوبر شدیم. ولی خیلی باحاله. اینم دستگیره که بتونه یا مثلا ببین این چیزه، این دنده اضافه میکنه، این دنده کم میکنه، دنده جلو عقب، دندم دستی و هیچی پایین نداره چون قطعا معلوله. ببین اینم برای چیز دیگه، مثلا برای داشبوردی چیزیه. این برای باز کردن چرخ، مثلا زاپاس عوض کردن یا باد کردن تعویض چرخ. درم درست کردی. من فکر کردم الان زور میزنی میکنی. همه را یه چیز خفن. این دره که باز میشه، این دو تا دستگیره در میان. خب بعد میگیره خودشو میره تو. دو تا دستگیره اینجوری کشویی میاد بیرون. ببین چقدر طول کشید اصلا به این جزئیات دقت کنید. خیلی 3 سال طول کشید. 1 سال و نیم طراحی طول کشید، 1 سال و نیم ساختش. من این تسلا رو طراحی ساختش و تولید محتواشو تقریبا یکی دو نفری 1-2 سال طول کشید. بچه الان میدونید که چرا اینقدر طول میکشه، چون که واقعا مثلا بنیامین هر ویدیویی هر کلیپی که میخواد بسازه خیلی دیگه مثلا رو جزئیات دقت میکنه. اصلا من این چیزایی دارم میبینم پشمام ریخته. حیف که تولید نشد ولی خیلی باحاله. اسمشو خودت گذاشتی؟ چیکا؟ چیپا توی زبان لری یعنی مانند پا. به ایدش و به همه چیش به 10 از 10 پیستول آماده کرد. قبلا چیز کردم، توجیهش کردم. نه 10 از 10 میدم. خیلی باحاله. دمت گرم. بچه ماشین مورد علاقه بنیامین الان بهتون میگم. این درسته؟ من فقط اون وسطیه رو آخه سوار شدم. اینم باحاله. نه این دوتا رو سوار نشدم. تو بخوای انتخاب کنی بین این سه تا کدوم اول؟ اگه ماشینی میخوای همه باش حال کنن، این ژاپنی اوشاخلاری. چرا قشنگ بود. برای خودم که مثلا امنیت و اینا داشته باشه، مدرن باشه. 911 خداییش تنها ماشینو 298 تا باش میرفتم، بعد یه دستی فرمون رو گرفته بودم ولی خیلی امنیت داشت. 298 تا کجا رسید 298؟ اتوبان A1 آلمان. تفاوت اتوبان آلمان با ایران چیه الان؟ ببین اول از همه آسفالتش. به خدا من دیشب تو شب داشتم رانندگی میکردم، آسفالت اتوبان ایران شبیه آینه بود. مال ایران این آینه بود. آره برق میزد. بعد مثلا من تعجب کردم، مثلا با ماشین سوار میشیم یه نیش گازی میزنیم صدای چرخش میاد، یعنی هم لاستیکش یه جوریه سر میخوره. چیزه تو اصفهان بچا سوار اصفهان خیلی سره. اصفهان پیاده روی آسفالت بری سر میخوری. اتوبان بوشهر نگاه کن، یه دونه خیابون بوشهر شیراز، بعدش هم شیراز اصفهان هم همین. این یک دو اینکه جنس آسفالتش جوری که یه ذره بارون میاد آب جمع میشه. مثلا تو آلمان اینجوری آسفالتش که جذب میکنه. اصلا آره جذب میکنه. بعد خیلی اصلا من مثلا لامبورگینی سوار شدم 2.9 ثانیه 0 تا 100 رفتیم، صدا چرخ لاستیک نمیومد. اینجا مثلا یه پرچی میاد، یه سمن سوار میشم، گاز میدم، لاستیکی میگه جیر میکنه. تو اتوبان آلمان 298 رفتی. خب مردونه که تو اتوبان ساوه 170 تا بره. 170 تا. میخوام بشینمش کنارم با 207. ببین من 180 تا ولی رفتم با ماشین بیرون. خب آقا بریم برای ادامه سوره. بنیامین موتور خودته؟ برای شماست. کلیدو بده دیگه گفتی دیگه. من تعارف ندارم، از آلمان اومدم. ببین شبیه هالی دیویدسونه. مارکش چیه؟ هیوسانگ کره هیوسانگ برای کره‌است. آمپر دیدی؟ هواپیما باشن؟ گاز یکم نده، خیلی وقت روشن نشده. 250 است ولی. آره 250 دو سیلندره ولی صداش خیلی ماشین علی رو میزنه. برم بشین، میخوام بشینم ترکت. ببین تو میشینی یاد گوگوشو چیز میفته. همینو یادشون میفته. این کلاچه؟ نه این ترمز اون دنده پایین یه دونه بزن. اوکی یه دونه پایین بقیه بالا. بلدم رانندگیم خوبه. چی میاد به استایلش؟ یه تشک بزنم. خیلی باحاله. بنیامین خیلی خفنه. خیلی باحاله. بعد راه میره ها. حاجی 130 تا تو جاده میره. اصلا چیز عجیبی. پاتو که میدی جلو خیلی باحاله. آره دیگه جلوی پاتو باید کلا جلو بذاری. اینا چند پولشونه الان؟ 4-5 ماه پیش خریدم 600 تومن. پول یه سمنده. آره حاجی خیلی گرون خرید. واقعا حاجی یکی از گرونترین موتوراست. دوستش دارم خیلی. این که گفتی بردا ببر تعارف بود یا واقعی بود؟ حالا این راست با اینا که خارج بودن نباید تعارف کرد. اینا که خارج بودن حاجی تعارف نکنی ها. وایسا نو خریدی. آره. بده من یه بار سوئیچشو.
ببینم چند کیلومتر رفته. 3000 کیلومتر. 3000 تا برای موتور زیاده. تو چند سال؟ 5 ماه. زیاده، خداییش زیاده. 3000 تا فضا کوچیک باشه 3000 تا زیاده. من با ماشینم چقدر میرم؟ ماهی 2000 تا تقریبا. خب بریم سراغ قسمت بعدی. آقا اینجا رو دیده بودم ویدیو ساختش. اینجا اتاق رنگ تسلا بود که باید سریعا برش داریم چون می‌خوایم استودیومون تغییر بدیم. این پیسول است. اینو با اوستا میومد هر 2 دقیقه یه بار اوستا چیکار کرد؟ خیلی باحال بود اوستا. آره این وسایلی که اینجا هست هنوز از اون زمان من دست نزدم. بنیامین این پرایدر من یک بار دیدم. ما هم یه بار سوارش شدیم. یه بار تو ویدیوات. این پرایده برای پروژه گرفته شده بود مهران. خب این بهش لقب کالسکه ناصرالدین شاه رو بهش دادن. کالسکه ناصرالدین شاه. منم سوگلی بودم نگاه کن. با این آدم آویزون می‌کنی اینجا؟ احتمال آویزون می‌کنیم رنگ می‌زنیم. نه ولی باحال اینم. برای ساخت تسلا هر چی تونست این باز کرد. برفاکن رو باز کرد. تیغ برفاکن رو. آها الان فهمیدیم تسلا رو با چی ساخته. یک روح پراید در تسلا. اینو چجوری ساختی؟ اینو دادم ساختم من نساختم. بعد به نظرت امنیت داره تستش کردی؟ آره بابا ما چقدر یه ساعت سوارش بودیم. ببین من الان میترسم. نه اوکی بود. 3 نفری سوارش شدیم. رفتیم باش تو بیابون. بعد ایرودینامیک چجوری بود کمک و ایناش؟ این تا دنده یک بیشتر نمی‌تونست چون دنده یکش 100 تا میرفت. چند چرخش بزرگ شده بود؟ 100 تا میرفت. 70 80 تا میرفت دنده یکش. فرض کن چه مثلا تستش کنی ببینید تا سرعت آخر چقدر. فکر کنم دیگه 400 تا میره. موتورش نمی‌کشید دنده یکو تکون بده اصلا خیلی چیز شده. ولی خیلی از نزدیک می‌بینی اصلا این چیز دیگه است. اینم به زودی چهارچرخ میشه کالسکه‌ای کالسکه تورش می‌کنیم می‌ذاریمش اونجا. آره کاش می‌خواستم کاش جلوش هم می‌زدی. اینجا جای تیر کمانه. دارم می‌بینم. اینجا جای تیر کمانه. کمان دارم. تو استوری گذاشتی ریپلی زدم اون موقع یادت میاد؟ بعدش من تو آلمان گرفتم. آره پرایدر رو میگی. آره. هم پرایده رو چند خریدی؟ من خریدم $300. ما اینو چند خریدیم؟ من خریدم 60 تومن. 60 میلیون برای من شد چقدر $300 300 با $600 خریدیم به پول الان. 39 میلیون. خوب خریدی ها. 39 میلیون آجی. اونجا هم همین قیمته. اونجا هم ارزشش همین. خب بچه‌ها از اینجا این خطر رو بگیر. از اینجا به بعد قسمت علی آقاست. خوش آمدین. اجارهش هم میده تقریبا تقریبا همه رو با هم حساب کرده. اجاره چجوری حساب می‌کنی؟ دهنش ماله. آقا اینا برای کیه؟ داشلی؟ برای ویدیوهای دوئل بوده. ماشین کنترلی. خیلی باحاله. چند تا خرید؟ 4 5 6 تا. فقط اینو. فقط ماشین فقط همین. ماشین مورد علاقه امیده. بچه‌ها جای امیدم خالیه. ماشین مورد علاقه. تفنگ آبپاش داریم. یک دستگاه پرسی داریم. این دستگاه پرسه؟ آره اینو گرفتم برای تا چقدر میزنیم؟ تا 20 تن؟ تا حالا چیا روش تست کردی؟ خیلی چیزا. ابزار اینا روش تست کردیم، کلا کاسکت روش تست کردیم. بعد اینو چند گرفتی؟ اینو خریدم 63 تومن. 63 دو برابر میلیون. پراید تو. چقدر ارزون. چقدر پراید خریده 30 تومن. یه سال کار کردم اینو خریدم. مثلا تو آلمان ببین همین آهنی می‌بینی آهنش بدون موتور. ارزش همین آهنه اولوش 150 میلیون. آهن گرونه. اونجا کیلویی تقریبا بالای 1 یوروه. اینجا نصف 50 تومنه. 50 اونجا حتی بیشتره. مثلا 2-3 یورو هم گیرت میاد. 50 تومن خفنشون من میتونی می‌خواستم بخری. بخرم 2000 یورو بود. میشه چقدر 2000 یورو؟ 200 میلیون. دستگاه پرس 200 میلیون بود داره. بچه‌ها کانال داشلی هم میذارم این زیر، کانال بنیامین هم که دیگه اصلا نیاز به معرفی نداره. منو معرفی کن آره. خب معرفیت کنم. بنیامین همونیه که تسلا میسازه. خوب بود معرفی. یعنی اگه معروف نبود شما اینجا نبودی. بنیامین بی از کجا اومده؟ بی اینو بگیر. نگاه کن. اون موقع که من اومدم توی یوتیوب می‌خواستم کار بزنم نمیدونستم چه اسمی بذارم. بعد اون موقع ویدیوهای آقا ساجست میشد. هیچکی نبود. یه بوته خاری از تو یوتیوب رد میشد هر از گاهی تو یه ویدیو میذاشتی. آره. هیچکی نبود. بعد نوشته بود مهران امکی. ما هم حال کردیم زدیم بنیامین بی. حالا میدونی من چرا گذاشتم؟ چرا؟ چون اون موقع که من یوتیوب زدم هیچ ایده‌ای نداشتم. بعد دیدم فامیلیم کوفیه، اسمم مهرانه. گفتم بکنم ام کی هیچ معنی هم نداره. منو بگو اشی رفتم الگو من چرا با تناب این رفتم تو چاه. دو تامون هیچ ایده‌ای نداشتیم. اینجا هم خیلی باحاله. خیلی قشنگ درش ایده خود بنیامین بود. حالا نور مخفی داره دیگه. بچه‌ها اینجا میز دوئل و یه اونجا رو باز نکن. تمیز نیست. پره نه اینجا. خودش یه ثانیه وایسا. من یه سوال دارم. این چیه؟ این کله است. این اینجا چیکار میکنه خودش؟ برام میخوام یه حرکتی برات بزنم از ویدیوهای دوئل جذابه. ببینید یک مقدار الکل بچه‌ها ما میاریم میریزیم داخل این. ببین اینو یه ذره بچه‌ها هم میزنید اینجا. نه دیروز 2-3 بار زدم. خواستم بالاش هم بیاد. بعد اینو مهران خالی می‌کنی اینجا. آره این الکل میتونه عرق بشه ولی اینو یکم باید اینجوری کنی که هوا هم بکشه. این الکل میتونست عرق بشه ولی درسون. برین کنار. بنیامین یه دونه یکم برید دور بچه‌ها بتونید بگیرید. برید دور. یا خدا
این چی بود ساختی؟ حال کردی؟ دشمنان ببینن. آجی ولش می‌کردی تا مشهد میرفت. خیلی باحاله. ایول. دمتون گرم. بعد این دکوراسیون هم خیلی دوست دارم. مخصوصا این. درش بیارم؟ بله. از وسایل ضایعاتی درستش کرد. آره شار. کاتاناه. با چه تیزه. غلط کرد اگه فکر کردم دکوریه. به خدا. دوه بابا. خود ساختی؟ نه اینا رو خریدیم هم. خریدیم. آره حد زدم. نه نترس. جدال دو یوتیوبر کاتانا و چرا علی بروسلی بلدی کمان؟ آره. یه مسابقه بذاریم. این چیه؟ این برای مسابقه بعد باشه. آره. می‌خوای زش من بندازم؟ مدال با این میآوردم کیلو. بده زش کنم برات. این زیاد قوی نیست ببینم. واه این 70 متر مستقیمه. خوبه متوسط از این قوی‌تر است. یه دونه من دارم بعد نمیتونی بکشیش تا اینجا بیشتر نمیتونی خیلی زور بزنی. این ایزیه ببینی؟ این برای من و تو که این کاره ایم راحته. کجا میخواد بزنه؟ نزنه. بزنم تو تسلا. بنیامین اینجا منو چال میکنه. تو هم تیراندازی می‌کردی مهران؟ خیلی کلکسیون دارم. آره داره خیلی داره. من سر این رفتم زندان یه شب. کجا؟ دانمارک اونجا اسلحه حساب میشه. دانمارکی هم دادن؟ نبود نیست اصلا. اونجا بهش میگن گل محمدی. اصلا نیست فقط تو ایران هست. اونجا بهش میگن گل محمدی. آه لله آه لیلا آه لله آه لیلا. بچه‌ها لایک، شیر، کامنت، سابسکرایب سابسکرایب هم یادتونه. سابسکرایب کنید کانالمون رو. من اوایل میگفتم سابسکرایب. راست میگه اول یوتیوبرها با این کلمه خیلی مشکل دارن تا یاد بابا من سلطان توپخم. من اصلا با توپخ مشهور شدم. یعنی موز اومدیم بخوریم. اینجا برنامه‌های ویدیو تو می‌نویسی نه؟ چراغ عقب، چرم، شیشه برای تسلاست. اینا همه تیک خورده منتها ما تیکشو نزدیم. اینجا آبه ولی خاک ماست. ایول. دیگه چی داریم؟ به به. آقا چی داریم؟ دیدی میگن شیر رو از قفس بکشیم بیرون؟ این افسارشه. شیر از قفس بستیم. حاجی این شبیه تفنگه. آره می‌خواست تفنگ بشه. ما فیکشو درست کردیم گرفتن. ولی اینو کوبوندی به دیوار دیگه. زدم آره پشت فیک. ولی الان معلومه یه جلوش یه ذره سپر شکوندی. توش چقدر خوفه چون دو درش کردم ماشین. توشو نگاه کن اون پشت مخصوصا. ببین توش اصلا چیز خاصی نداره. همون آردیه. ولی بیرونش اصلا یه ماشین دیگه است. این رفت پارکینگ درسته؟ رفت پارکینگ اومد خیلی داغون شد و کثیف شد. من دیگه عاشق این کاراتم. مثلا ببین اینو چجوری ساخته. اون ظرف یک بار مصرف من خیلی دوست دارم. اینم دستسازه. مثلا نرفتی هست دیگه میتونی بخری. نه نبود. گیرم نیومد. حالا زایم نکن. آره بود نتون نخرید. دستساز ساخت. آفرین. این برای اونی که میره وسط دو تا ماشین اینجوری میکنه. آره. بعد این اگزوزش آتیش توش میزنه بیرون. تا کپسولش هم شارژ نداره. اینا اگه توش بذاری رانندگی کنی. آره یه آتیش انقدی توش اگزوزش میزنه بیرون. ببین دو لاستیکی کردی جوابم هست دیگه. من اولین ویدیویی که ازت دیدم دو لاستیک بود. کلیک کردم ببینم اصلا دو لاستیک زدی راه میره. برام سوال بعد دیدم مثلا راه میره خیلی خفن بود برام. بعد نگاه کن این کرکره چه جوری باز میشه با صندوق البته خیلی داغون شده. چه باحال. لولایی طوره. نه. جمع میشه بالا. گازسوزه. آره گازسوزه. بنیامین وقتی فهمید بنزین داره گرون میشه. ماشین مدمکس دیگه. ولی با 10 از 10 بهش میدم خیلی خفنه. نه ولی جدی نه اگه بذاری خارج هیچ کس حدس نمیزنه چه ماشینی. پژو رو که نمیشناسن. پیجای فرانسوی باز پژو اینا که مثلا تعصب پژو رو میکشن خیلی استوریش کردن. باورت میشه؟ بچه‌هایی که تو فرانسه بودن خیلی استوریش کردن. ببینم این چیه؟ اسپایدرمن دیده بودی اسپایدرمن 2 یارو یه دونه از اینا داشت؟ نه بر این پشتش مهران میدونیم واسه چیه؟ برای اون زمانیه که بنیامین تولید بالا انجام میداد. کیت 206 هم میفروختی. آره. ولی دوست ندارم راجعش صحبت کنیم. کیت 206 دوران نداری و چه بدبختی. اشکالی داره؟ 206 هم هست که انقدر دوستش دارم. مال همون دوران. مال دوران نداریمه. خب منم دست فروشی با کردم. علی آهن با بی پولا بودم، با پولدارا بودم، تو جوبا بودم. آقا اینم خودت ساختی دیگه. خیلی باحاله. از اینا دارم منم. این برای چیزی نه برای پلیشه درسته؟ نه این برای پلیش نیست. نه دو تاش سنگ ساخت. تاش سنگ داره. میزی تهیه شده که همه ابزارامون اینجا. میز ابزار خیلی من دوست دارم مثلا وسیله ها مرتب باشن. ولی من اصلا حوصله ندارم مرتبش کنم. تنها کاری که این میز نمیکنه نگهداری ابزارهای مرتبه. به خدا تو الان اومدیم مرتب کردیم. ما الان مرتب نکردیم. زنگ زدم گفتم سید اینا ببین روی میز پر بود اینجوری. گفت مهران داریم. من یه سریش کردم زیر فرش. واسم بکنم زیر فرش نداشتیم. بچه‌ها پروژه بعدی بنیامین اون بالا مشخصه. پروژه بعدی بنیامین این چیه؟ نمیدونم سمت شما چیکار میکنه ولی سمت ما خنک میکنه. بابا ندیدم خود چیکار کنم؟ دیگه به هر حال ببین وقتی که مثل من یک شما تو آلمان با چی خنک میشد؟ آمریکن باشی
اسپرسو امریکانو اسپرسو زمستون هم هات چاکلت می‌خوردین ها؟ شاکلت ویت میلک. بعد من اصلا فارسیم خیلی کم شد. مثلا ما اینا نداریم. ما تو قطب زندگی می‌کنیم. اینا نداریم. اینا رو ایرانی‌ها دارن. اینا رو ببین آبجوش بریزین توش. میشه سونا. دبی رفتیم بعد با فرشا سایلن رفتیم این کافه ها بود بعد گفتش که علی با کاپوچینو رو گفت با شیر بادام بخور معدت رفرنس نکنه چی نکنه یه همچین چیزی رفلکس چی میگن همون من قبلش با بودری داشتم جیر میخوردم سید ما از ایران اومدیم. بریم سراغ اصل کاری اون که 2 سال ساختش طول کشید. تسلای بنیامین. بنیامین دیگه سایبر ترک بعد بشه برند تو یه امضا بعد بزنی. یه دونه ویدیو درست کردم شورت ویدیو و بچه‌ها خواستم که هنوز نذاشتمش ولی میذارم. خواستم ایلان ماسک و خود تسلا رو تگ کنن. ببینیم چی میشه. خیلی برام سواله که مثلا جوابش چیه ولی خب این تموم شد دیگه. بچه‌ها هیچ کس یعنی فکر کنم هیچ یوتیوبری بیشتر از من سوار تسلا نشده و قراره که این تسلا رو چکش کنیم، بررسیش کنیم و تستش کنیم که توی ویدیو بعدی میتونید ببینیدش. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید و تا ویدیوی بعد بای بای. تو خوشگل منی بند جون منی کرج گوشاخلاری